داری چی کار میکنی؟ قبلا اینجا ندیده بودمت. خونتون تو همین کوچه. این برداشت توه رحیم. جانان هنوز با اسکندر قرار میذاره. راستش خیلی ناراحتم که جانان داره بهت دروغ میگه. جانان، تو میخوای منو محدود کنی؟ داری به من شک میکنی رحیم؟ تو به من اعتماد نداری؟ اسکندر و جانان با هم حرف میزنن؟ آره خب، اونا پیش هم دیگن، با هم درس میخونن، مگه میشه حرف نزنن؟ رحیم، من همه شماره هایی که بهم دادی رو چک کردم. یکی از اونا شماره اسکندره. اسکندر دوستت جانان نه؟ همونی که زیاد اینجا میاد و تو حیاتم باهاش کلی حرف میزنی، همونه درسته؟ اسکندر 4 ماه دیگه فارغ التحصیل میشه. اون که رفت تو میتونی درستو ادامه بدی. متاسفم رحیم، نمیتونم این حرفتو قبول کنم. خیلی متاسفم جانان، نمیدونستم این مسئله برات اینقدر شخصیه. بیا جانم، مطمئن بودم که بالاخره میای. ازم عصبانیتت بجاست. تو اینجور موقعیت ها پیش میاد. میخوام بدونم چرا دروغ گفتی؟ جدی میگی؟ هنوز متوجه نشدی چرا دروغ گفتم؟ اوف جانان، خیلی ناامیدم کردی. یعنی من فکر میکردم تو دیگه دختر باهوشی باشی، اما برخلاف انتظارم بودی. ببین، مزه دعوا بینه که طرف مقابلتان واقعا قوی باشه. جدی میگم. من همچین قصدی ندارم. من فقط جواب سوالمو ازتون میخوام. چرا این کارا رو با من کردین؟ مگه من چه هیزم تری بهتون فروختم؟ اون روز که ما رو آشتی دادین، من شما رو دلسوز و خیرخواه خودم میدونستم، اما حالا شما دلسوز؟ خیرخواه؟